دوره مثلا میریزی خبر دیگه بمب داره چه میدونم درگان یه جای دیگه یه اینطور حالت هاییه بیشتر اطراف هایی یاده تو کامera رو با او هم aslında bu şekilde ne? Fakat yani kaldı zor aslında yani tarihinde یه سری چیزی که اصلا یارو میگه Mostra uma feita que dá.
یه سری چیزا که اصلا یارو نمی‌ره. Olsun çande. Şuraya. Location کجا داره؟ برای چی؟ باشه خیلی درست.
اینطور حالتاییه دوره مثلا میریزی خبر دیگه بمب داره چه میدونم درگان یه جای دیگه اینطور حالتاییه بیشتر اطرافایی از گو کامera رو با اون اون تابلو بیشتری همگان به سر شود